سلام به هنرمندای عزیز، امیدوارم روز خوبی داشته باشید، سرحال باشید. بازم از کانال ماندالا بافی اومدم خدمتتون. آموزش ماندالا حالی رو میخوام امروز انجام بدم. ممنون از اینکه کانال ما رو حمایت میکنید. این ماندالا بسیار زیبایی، به دو روش بافته. دو روش که منظورم اینه که دو نوع بافته میشه، ماندالای حالی کوچیک و بزرگ. من ماندالای حالی کوچیک رو میخوام امروز آموزش بدم. البته یه قسمتی از آموزش مشابه هستش. طبق معمول با نخ مرسریزه تک سوزنه دارم بافت رو انجام میدم، به خاطر اینکه بافت دیده بشه توی فیلم. شما میتونید با مرسریزه های ایرانی و ترک انجام بدید و حتی با نخ آلیز دیوا میتونید انجام بدید و کار رو شروع میکنید. طبق معمول، طبق نقشش ما باید 6 تا زنجیر بزنیم برای شروع رج، ولی من ترجیح میدم همون حلقه جادویی رو داشته باشیم، زیباتر میشه، تمیزتر در میاد کارمون. خب داخل این حلقه برای شروع این ماندالا ما باید 24 تا پایه بلند بزنیم. برای پایه اول یا ما میتونیم 3 تا زنجیره بزنیم یا اینکه به این روش شد، یعنی به اندازه یک پایه نخ رو میکشیم بالا، نگه میداریم تو دستمون، یه دور میچرخونیم دور نخ و بعد قلاب رو وارد حلقه میکنیم. یه نخ میگیریم میاریم بالا، یه نخ میگیریم از همون نخ اول رد میکنیم. یه مقدار تصویر تار شده و بعد میچرخونیم دور نخ اول و نخ میگیریم و ازش رد میکنیم. این حالت بافت پای بلند ابتدایی زیباتر از اون 3 زنجیر است. بعد داخل همین حلقه 24 تا پایه بلند میبافیم. حلقه این بافت پای بلند اولمون هم محسوب میشه تو 24 تا. پس داخل حلقه کلن باید 24 تا پایه بلند ببافیم. من میبافم برمیگردم. خب 24 تا پای بلند رو بافتم. نخی که ابتدای کار داشتیم و میکشم تا اونجایی که ممکنه این فضای داخلیمون بسته بشه. چون نخ من مکروم است دیگه بیشتر از این تنگ نمیشه. بعد باید بست بزنیم به ابتدای رج، چون ما تو رج 2 باید از پشت کار بافت انجام بدیم. ببخشید 2 تا نخ به اصطلاح پای بلند اولم رو میگیرم و حلقه رو میبرم پشت کار به این صورت. همینجا یک زنجیره میزنم و باید پای بلند ببافم پشت کار. نخ میگیرم دور قلاب و این پای بلند اولم بود دیگه، درسته؟ از پشت پای بلند برجسته از زیر میبافم و حد فاصله شونم 1 زنجیر است. پس روی تمام پای بلند های رج 1 ما باید پای بلند برجسته از زیر ببافیم و بینشونم 1 زنجیره بزنیم. به همین صورت رج 2 رو میبافیم تا انتهای رج. رسیدیم به رج 3. بست انتهای رج 2 رو میزنم. ببینید 2 تا نخ پای بلند ابتدای کار رو میگیرم، یه بست میزنم. همینجا یه زنجیره میزنم دور این پای بلند. ما باید پایه ذرتی با 5 تا پایه بلند ببافیم. پس پای بلند اول، دو،
3 4 و 5. نخ رو در میارم، از پایه بلند اول قلاب رو میندازم و جمع میکنم ذرت رو به این صورت. 2 تا زنجیر حد فاصل و پایه بلند بعد، دور پایه بلند بعدی هم به همون صورت 5 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. سومین پایه بلند، 4 و 5 پایه بلند. به گندمی پایه بلند اول وارد میکنم و نخ رو جمع میکنم. 2 تا زنجیره. پس ببینید ما 24 تا پایه بلند برجسته از زیر داشتیم که پس باید به همین ترتیب 24 تا پایه ذرتی داشته باشیم. حد فاصلش هم 2 تا زنجیره ببافید تا انتهای رج 3. خب به انتهای رج 3 رسیدیم. بست انتهای رج رو به گندمی ذرتی میزنم و مستقیما میرم داخل این فضای زنجیره یه بست میزنم. همینجا یه زنجیره میزنم. ببینید ما اینجا باید یه پایه بلند نیمه ببافیم. این قسمت هم یعنی تو قسمت فضای زنجیره منظورمه. تو فضای زنجیره بعدی هم یه پایه بلند نیمه ببافیم، با هم دیگه ادغام کنیم. 2 تا زنجیره بزنیم، مجددا کنار اون پایه بلند نیمه قبلی یه پایه بلند نیمه ببافیم، رو بعدی هم یه پایه بلند نیمه ببافیم، ادغام کنیم. پس تو هر فضای 2 زنجیره ما 2 تا بافت داریم. پس ببینید یا میام به این صورت یه پایه بلند نیمه میبافم، رو بعدی هم یه پایه بلند نیمه میبافم، با هم ادغامش میکنم به این صورت. 2 تا زنجیره میزنم. یه روش دیگه هم هستش که ما میتونیم به اندازه پایه بلند طویل کنیم، در واقع نخمون رو میچرخونیم، قلاب رو وارد فضای زنجیره‌ای میکنم، نخ میگیرم و یه نخ میگیرم از داخل حلقه رد میکنم و میچرخونم دور حلقه. این الان شد پایه بلند نیمه چون 2 تا نخ روشه. یه نخ دیگه میگیرم، میرم روی فضای 2 زنجیره بعدی یه پایه بلند نیمه میگیرم و اینا رو با هم ادغام میکنم. این فرم میشه. 2 تا زنجیره میزنم. اگه این حالت براتون سخته از همون روش اول استفاده کنید. مجدد تو همین قسمتی که پایه بلند نیمه اول رو بافته بودم یه پایه بلند نیمه میبافم، فضای 2 زنجیره بعدی یه پایه بلند نیمه میبافم و با هم ادغام میکنم. 2 تا زنجیره میزنم. دوباره تو اینجا که پایه بلند نیمه بافته بودم یه پایه بلند نیمه میبافم، تو فضای 2 زنجیره یه پایه بلند نیمه میبافم و با هم ادغام میکنم. 2 زنجیره میزنم تا انتهای رج 4. به همین شکل ما باید پیش بریم و 24 تا که فضای ذرتی داشتیم 24 تا هم پایه بلند ادغامی باید داشته باشیم. به انتهای رج 4 رسیدیم. 2 تا زنجیره آخر رو که زدم بست میزنم روی گندمی ابتدایی رج. با یه بست میرم داخل فضای 2 زنجیره، همینجا یه زنجیره میزنم و یک پایه کوتاه. 3 تا زنجیره میزنم، تو زنجیره بعدی پایه کوتاه. 3 تا زنجیره میزنم، تو فضای زنجیره بعدی پایه کوتاه. سه تا زنجیره، تو فضای زنجیره بعدی پایه کوتاه. به همین ترتیب تا انتهای رج همین الگو رو پیش میریم. به انتهای رج رسیدیم. 3 تا زنجیره آخر رو میزنم، بست میزنم به پایه کوتاه ابتدای رج
میام داخل فضای 3 زنجیره یه دونه بست میزنم، یه زنجیره همینجا، یه پایه کوتاه. بعد ببینید دور این پایه ادغامی باید 5 تا پایه دوبل ببافم و تبدیلش کنم به ذرتی. 1 2 3 4 و 5. باید این ذرتیمو جمع کنم. از پایه دوبل اول نخ میگیرم و جمع میشه. ببینید رو همین 3 زنجیره‌ای که پایه دوبل و ابتدا روش پایه کوتاه زده بودم یه پایه کوتاه دیگه میبافم. میام روی 3 زنجیره بعدی 5 تا پایه کوتاه میبافم. 3 و 4 و 5. روی 3 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم. بعد وقتی که ادغام ذرتیمو اینجا بافتم دوباره رو همین یه پایه کوتاه میبافم. پس ببینید ما این ادغام وسطمون رو رها میکنیم. یه درمیون روی ادغام ها میام پایه ذرتی با 5 تا پایه دوبل میبافم. دوباره باید برم رو این ادغام پایه دوبل میبافم 5 تا که تبدیلش میکنم به ذرتی. برای اینکه فیلم طولانی نشه من اینو ادامه نمیدم. پس من 5 تا پایه دوبل که بافتم میام رو همین 3 زنجیره که اول پایه کوتاه زدم یه پایه کوتاه میزنم. بعد میام رو 3 زنجیره بعدی 5 تا پایه کوتاه میزنم. این پایه ادغام و بافتی روش انجام نمیدم. رو 3 زنجیره بعدی یه پایه کوتاه میزنم. دوباره پایه ذرتی با 5 تا پایه دوبل رو روی این پایه ادغام میبافم. پس ببینید یه درمیون روی 3 زنجیره هم زنجیره پایه ذرتی زنجیره از 3 زنجیره بعدی فقط 5 تا پایه کوتاه است. بخشید پایه کوتاه پایه دوبل پایه کوتاه رو 3 زنجیره بعدی 5 تا پایه کوتاه. دوباره 3 زنجیره بعدی پایه کوتاه پایه ذرتی پایه کوتاه رو 3 زنجیره بعدی 5 تا پایه کوتاه. به همین ترتیب ببافید تا انتهای رنج. خب برای شروع رنج 7 ما بست انتهای رنج 6 رو میزنیم. بعد از اینکه آخرین پایه کوتاه همون رو زدیم داخل 3 زنجیره بعدی ما پایه کوتاه رو زده بودیم. در نتیجه من روی ابتدای پایه کوتاه میام یه بست میزنم. میرم با پایه کوتاه نزدیک ذرتی یه بست دیگه میزنم. توی رنج 7 ما باید دور پایه ذرتی، یعنی ببینید قلاب رو پایه ذرتی اگه یه ذره بکشید جلو پشتش خالیه. دور پایه ذرتی یه پایه سوبل نیمه ببافیم. روی زنجیره سوم یه پایه دوبل نیمه و دور ذرتی بعدی یه پایه سوبل نیمه ببافیم. اینا رو با هم دیگه ادغام بکنیم و بعد 9 تا زنجیره بزنیم. مجدد دور این پایه ذرتی آخر یه پایه سوبل نیمه، روی زنجیره سوم یه پایه دوبل نیمه و روی ذرتی بعدی پایه سوبل نیمه. پس میبافیم. برای پایه سوبل ما باید 5 تا زنجیره بزنیم. ارتفاع پایه سوبل اندازه 5 تا زنجیره است. و روی زنجیره سوم گفتم زنجیره 1 2 3 روی پایه کوتاه سوم رو قسمت گندمیش یه پایه دوبل نیمه میزنیم و 3 تا نخ دور قلاب میندازم. دور ذرتی بعدی پایه سوبل نیمه میبافم و اینا رو با هم دیگه ادغام میکنم. 9 تا زنجیره میزنم. 3 4 5 6 7 8 9. مجدد از این پایه ذرتی آخر شروع میکنم. دور پایه ذرتی یه پایه
پای سوبل نیمه، 3 تا نخ دور قلاب، دور پای ذرتی پای سوبل نیمه باید ببافم، 2 تا نخ دور قلاب، دور پای کوتاه سوم روی قسمت گندمیش پایه دوبل نیمه میبافم و 3 تا نخ دور قلاب، مجدد دور ذرتی بعدی پایه سوبل نیمه و اینا رو با هم دیگه ادغام میکنیم. مجدد 9 تا زنجیره و همین ادغامی رو انجام میدیم. ببینید به این شکل میشه بافتیم. تا انتهای رج 7 با همین الگو ببافید. بر بست انتهای رج برمیگردیم. رسیدیم به انتهای رج 7. بستش رو روی قسمت گندمی ادغام میزنیم. بعد برای شروع رج 8 به این صورت باید عمل کنیم که یه پای کوتاه نیمه تو این زنجیره، یه پای کوتاه نیمه تو این قسمت زنجیره میزنیم و با هم ادغام میکنیم. به این صورت که قلاب رو وارد، ببینید قلاب رو وارد این زنجیره میکنم، یه نخ میگیرم، نگه میدارم، این میشه پای کوتاه نیمه. قلاب رو وارد قسمت زنجیره بعدی میکنم، نخ میگیرم، این 3 تا نخ رو با هم دیگه یکی میکنم، این میشه ادغام 2 تا پای کوتاه نیمه. بعد داخل این فضای زنجیره 11 تا پای کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. مجدد قلاب رو میبرم داخل همین، یه نخ میگیرم داخل فضای بعدی هم یه نخ میگیرم، این 3 تا نخ رو با هم دیگه کور میکنم، بازم میشه پای کوتاهای نیمه که ادغام کردم. تو این فضا بازم 11 تا پای کوتاه میبافم. به این شکل به این شکل میشه. انتهای رج 8 بر بست انتهای رج برمیگردیم. به انتهای رج 8 رسیدیم. بست انتهای رج رو به گندمی ادغام کوتاهمون میزنیم. همینجا یک زنجیره میزنم. برای شروع رج 9 ما باید دور پایه های ادغام این رج پایه دوبل ببافیم 5 تا و تبدیلش کنیم به ذرتی. بعد میایم روی این پایه کوتاه ها اولی رو این دوتا رو رها میکنیم، یعنی پایه ادغام رها، پایه ادغام رها، اولی رها و از این پایه شروع میکنیم به بافت پایه کوتاه و 3 زنجیره به طور 1/10 پایه کوتاه و 3 زنجیره میبافیم. خب من پایه های دوبل رو ببافم. چهارمین پای دوبل و 5مین پای دوبل. به گندمی پای دوبل اول میام نخ رو وارد میکنم و ذرتی رو درست میکنم. ببینید اگه از این سمت پیدا کردن اون پایه‌ای که باید روش ببافیم براتون مشکل باشه، میایم از این سمت شروع میکنیم. نگاه کنید این پایه ادغاممونه، پایه قبلیش نه، رو این باید آخرین پایه کوتاهمون بافته بشه. پس از اینجا من 1/10 میام عقب، پس اینجا آخرین پایه کوتاه، یه دونه اینجا، 1/10 1/10 و 1/10. یعنی الان من باید روی این پایه اولین پایه کوتاه هم رو ببافم. یه پایه کوتاه 3 زنجیره، بعد یه دونه پایه رد میکنم،
گرم اومده این ور. حالا یه پایه رد میکنم، میرم روی پایه کوتاه بعدی 3 زنجیره. یه پایه کوتاه رد میکنم رو پایه کوتاه بعدی 3 زنجیره. یه پایه رد میکنم پایه کوتاه بعدی، یه پایه کوتاه میزنم 3 زنجیره و آخرین هم که میرسیم به همین. پس ببینید ما توی انتهای این حلقه رو این پایه باید پایه کوتاه آخرمون رو بزنیم. سرجم توی این قسمت ما باید 4 تا فضای 3 زنجیره داشته باشیم و 5 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4 5. وقتی که آخرین پایه کوتاهمون رو زدیم دوباره میریم رو این قسمت پایه های دوبلمون رو میبافیم و به ذرتی تبدیلش میکنیم. پس همین الگو رو ادامه بدیم تا انتهای رج. پس ببینید دوباره وقتی که بعد از اینکه ذرتی رو درست کردیم آخرین پایه کوتاهمون میشه این پایه ادغام، نه کناریش، نه این پایه میشه آخرین پایه کوتاهمون. از این یه در میون میایم عقب تا برسیم ببینیم که اولین پایه کوتاهی که باید روش پایه بزنیم کدوم هستش. ببافید تا انتهای رج نو بر بست برمیگرد.